تفسیر قرآن کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. اللهم صل علی محمد و آل محمد. داریم سوره بقره رو تموم میکنیم، آیه 285 هستیم. هر آیه رو 5-6 دقیقه فشرده تفسیر میکنیم. آیه رو با هم بشنویم. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. پیغمبر با آنچه از سوی پروردگارش بر او نازل شده ایمان داره. آمن الرسول. پیغمبر ایمان داره. و همه مؤمنین هم به خدا و فرشتگان و کتاب‌های آسمانی و همه پیامبران و فرشتگانش ایمان دارن. هم رسول ایمان داره، هم مؤمنین به پیغمبر ایمان دارن. بعد میگن چه؟ میگن که قالوا سمعنا و اطعنا. میگن ما بین هیچ پیغمبری، میگن لا نفرق بین احد من رسله، ما بین انبیا هیچ فرقی نمیذاریم، به همه انبیا ایمان داریم. و از خدا میخوان، میگن سمعنا و اطعنا، خدای ما حق را شنیدیم، ندای حق را شنیدیم، اطاعت کردیم. پروردگارا حالا که ما حق را شنیدیم و اطاعت کردیم، غفرانک، آمرزش تو رو میخواییم. ربنا و الیک المصیر، خدایا بازگشت ما به سوی توست. در این آیه هم توحید مطرح شده، هم نبوت، هم معاد. خب آمن الرسول، ایمان رسول به خدای توحیده، ایمان تمام مؤمنین به خدای توحیده، ایمان به کتب و رسول این نبوته. همین که میگه الیک المصیر معاده، یعنی اصول دین تو این آیه مطرح شده. در حدیث داریم که این آیه و آیه بعدش یه ارزش خاصی دارن و تلاوت هر دو با هم یه گنجیه. خب با این که پیغمبرم ایمان داره، ولی حساب پیغمبر جاده. اول میگه آمن الرسول، بعد میگه والمؤمنون کلون آمنه. رسول ایمان داره، مؤمنون هم، یعنی حساب رسول جداست. شما وقتی دعوت میکنی یه اعلامیه میزنی که مثلا فلان جا فلان خبر بیاد، اما روی شخصیت های درجه یک و سوای کارت میبری بهش میدی، خودت هم تلفن میزنی که داشتی بیاری. اینجا به خاطر مقام پیغمبر آمن الرسول جدا شده، میگه پیغمبر ایمان آورده. از این آیه نکاتی که میفهمیم اینه که مکتب در رهبر جلوه میکنه. آمن الرسول یعنی رهبر سیمای مکتبه، یعنی مکتب اگر کتاب شد میشه قانون، اگر همین قانون مجسم شد میشه ولی خدا، پیغمبر، امام معصوم. مبلغان دینی باید به آنچه دعوت میکنن باور داشته باشن. آمن الرسول به ما انزه، یعنی اول باید دیگ خودش داغ شد تا بعد آب داغ بشه. اگر دیگ سرد بشه که آب داغ، او ظرفیت ها، او کسی که دعوت میکنه باید خودش ایمان داشته باشه. امیت ان اکون اول المؤمنین یا مسلمین. قرآن میگه من مأمورم که اول از همه. امیرالمؤمنین فرمود به هر کاری دعوت کردم اول خودم عمل کردم، اول خودم عمل کردم بعد دیگران رو. مبلغ باید به حرفی که میزنه ایمان داشته باشه، بصیرت داشته باشه. ادعو علی الله علی بصیرته، میگه من دعوت کنم رو بصیرته. ادعو علی الله علی بصیرته، دعوت من رو بصیرته. من اول المؤمنینم. قرآن میگه پیغمبر اگر میخوای مردم اصلاح کنی اول از خودت شروع کن. و ثیابک فطهر، لباست تطهیر کن. قم فانذر، یا ایها المزمل، پاشو نماز شب بخون. اول میگه قل لنسائک و بناتک، اول به خانمت بگو، به دخترات بگو، بعد میگه و نساء المؤمنین، و انفسکم، بعد میگه و اهلیکم، لتنذر ام القرى و من حولها، اول مردم مکه، بعد اطراف مکه، بعد لناس کافه، بعد همه مردم. یعنی تبلیغ گام به گامه، عمل خودسازیه، بعد جامعه سازی. کسی که ادعا میکنه
روایت داریم کسی که خودشو امام مردم تلقی میکنه فلیبدا به اصلاح نفسه، اول باید از خودش شروع کنه. آمن الرسول، رسول و مبلغ باید به هر چیز مردم رو دعوت میکنه خودش یقین و باور داشته باشه. نزول کتب آسمانی برای پرورش و تربیت انسان است، من ربه، چون میفرماد که ما انزل آمن الرسول به ما انزل علیه من ربه، انزل علیه اون چه نازل شده من ربه، چون نگفته من الله، گفته از طرف پروردگار نازل شده. رب یعنی مربی، چون خدا مربی توه، مربی توی قانونا رو برده که تو رو تربیتت کنه، یعنی کتب آسمانی و قانونهای الهی برای پرورش ما و تربیت ما هست. ایمان به همه انبیا لازم است، چون همه انبیا یه هدف دارن. این که آدم بگه یه پیغمبر قبول دارم یه پیغمبر قبول ندارم، به همین خاطر مسلمان ها سرفرازن، ما حضرت عیسی رو قبول داریم مثل مسیحی ها یا بهتر، ما حضرت موسی رو قبول داریم مثل کریمیا و بهتر، چون که صد آمد 90 هم پیش ماست. اونها کم دارن پیغمبرانا، ما از موسی کم نداریم، ما از عیسی کم نداریم، اونها محمد ما را ندارن، اونها اهل بیت ما ندارن. بنابراین اگر یه محاسبه عقلی حساب کنیم بگیم همه انبیا که یک هدف داشتن باید ولزام فرمود که و کتبهی و رسله، کتب همه کتابهای آسمانی، رسول همه انبیا رو، لا نفرق بین احد من رسله، ما هیچ فرقی بین انبیا نمیذاریم. خود انبیا درجاتشون مختلفه، فضلنا بعضا نبیین علی بعض، انبیا درجات مختلفن، معلم کلاس اول دوم سوم، ولی ما همه معلمین رو احترام میذاریم. خب بعد میگه قالوا سمعنا و اطعنا، اونها که گوش میدن و اطاعت میکنن، بعد میگه غفرانه، که حالا مغفرت بخوا. نمیشه بگه آقا من حرفات رو گوش نمیدم، همینطوری منو بیامرز. سمعنا کلام خدا رو گوش بده و اطعنا کلام خدا رو اطاعت کن، ولی مغرور نشو، تکیه به عمل خودت نداشته باش، با اینکه عمل میکنی غفرانه که مغفرت از خدا بخواد. فکر نکنی عمل شما منجی شماست، شما باید حق را بشنوی و حقم عمل کنی، اما باز چشم امید به درگاه خدا داشته باشی، یعنی در کنار ایمان و عمل صالح با چشم امید به رحمت و غفران خدا داشته باشی. خلاصه این آیه چی شد؟ یک، رهبر آسمانی باید به آن چه دعوت میکنه خودش ایمان داشته باشه. دو، حساب رهبر از مردم جداست. سه، همه هم بیاره باید قبول داشته باشیم. چهار، وقتی میتونیم بگیم خدایمون رو بیامرز که سمعنا و اطعنا، بعد بگیم غفرانه که، باید بشنویم عمل کنیم بعد امید داشته باشیم. کسی که حرف خدا رو گوش نمیده و حرف خدا رو عمل نمیکنه، همینطور بگه غفرانه که، دست خالی که نمیشه که. این آیه 285 هم تا اینجا تمام. السلام علیکم و رحمت الله.